بسم الله الرحمن الرحیم. د ریسرچ میتودولوژي دویم چې لیکچر څخه راغلاست. په دې لیکچر کې به د خپل تیرو لیکچرونو په دوام چیرته چې موږ د ریسرچ په باره کې د ریسرچ موټیویشن ان ډوینګ ریسرچ په باره کې خبرې کړې وي، همدارنګه ساينس اند ساينټیفیک ریسرچ هم پیژندلی او د کوالټیز ان کرایټیریا اف ا ګډ ریسرچ and also the characteristics of a good research په دې اړه غږېدلي وو. د هغې په دوام باندې په دې لیکچر کې نن ورځ به مونږ انشاءالله چې یو څو نوي موضوعات زده کوو چې هغه اول عبارت د ریسرچ ایریاز څخه دي. البته ریسرچ ایریاز ان کمپیوټر ساينس، په کمپیوټر ساينس کې په کومو بخشونو کې او په کومو برخو کې نن سبا ریسرچ کیږي او خلکو ریسرچ ته مخه کړې ده. So we'll take up some example research areas in this field, and after that we'll talk about the types of research. So first of all, about some examples of research areas in the field of computer science. خب شما چی فکر میکنین که معمولا طوری که ما درباره ریسرچ and research methodologies گپ میزدیم، گپای ما به یکی از شکل عمومی بودن، گپای ما یک کامن اگزامپل ها را داشتن و جنرال فیلد ها را ما دربارهش گپ میزدیم. در عموم مشخص درباره کدام فیلد مخصوص ما دربارهش گپ نمیزدیم. بخاطر که اکثر تعریف های ریسرچ که ما میگفتیم so we were generally talking about problems که ما چطور میتونیم سلوشن به خاطر مختلف پرابلم ها یا ما چطور میتونیم که مختلف نوع سوالات جوابش پیدا کنیم. So those were pretty much generic things. But if we specifically come to our field of concern, our field of knowledge or our field of experience, so we being the students or professionals in the field of computer science ما در کدام ساحات در کدام ایریاز چی فکر میکنیم که باید ریسرچ کنیم. So you can pause this video and think a bit before proceeding. یعنی که اگر شما ویدیو در اینجا پاز کنین و درباره ازی فکر کنین پیش ازی که ما پیش بریم که چی فیلدا و چی مسلکا و چی بخشای کامپیوتر ساینس هستن که در ما یا مردم در یاسر ریسرچ میکنن، تحقیق میکنن و کوشش میکنن که در او عرصه پیشرفت مشاهده کنن. So if I talk about it, the first and foremost thing that comes to most of our minds, or the first and foremost thing that if you search you will witness is the virtualization. ای یک فیلد کامپیوتر ساینس یک بخشی از مسلک ما شماست که دی روزا دی اثر معمولا زیاد ریسرچ میشه. ورچوالایزیشن البته میشناسین و میفهمین، با یکی از شیوه استفاده هم کردین یا intentionally or unintentionally. What is a virtualization? Virtualization چیست؟ The concept of virtualization made many achievements in computing till now and is of great future potentials. در مسلک ما در کامپیوتینگ، در کامپیوتر ساینس، این مفکوره و ایده ورچوالایزیشن بسیار دستاوردهای بزرگ و کلانی داشته و داره که در آینده ممکن در این عرصه و در این ساحه در بخش ورچوالایزیشن اگر ریسرچ و تحقیق بیشتر انجام شود ما ممکن شاهد زیاد پیشرفتی گسترده باشیم، یعنی ما ممکن زیاد پیشرفتی را داشته باشیم. So what is virtualization? What is the example of virtualization? The most obvious example of virtualization that fits here is the cloud computing and the machines that enabled it. شما البته مفکوره cloud computing شنیدین. If not, then search about it because this is the field which is under the research these days. ای کلاود کامپیوتینگ که اصلا عملی میشه ای از ای کانسپت ورچوالایزیشن به وجود می آید. So if I talk about the cloud computing مختصر درباره کلاود کامپیوتینگ گپ بزنیم که چی است. کلاود کامپیوتینگ یک قسم گرچه یک بسیار فیلد وسیع و فیلد کلانی کامپیوتر ساینس است که بسیار زیاد مطالعه و تحقیق باید در این مسلک انجام شود، مگر به خاطر اونایی که بار اول شاید اینا ما میشنون یک مفکوره بگیرن که کلاود کامپیوتینگ چیست. اصلا بیسیک کانسپت و آسانترین کانسپت درباره کلاود کامپیوتینگ است که یک قسم یک مفکوره وجود داره که کامپیوتینگ در این عصر یک ضرورتی است که هر کس برش نیاز داره.
کامپیوتینگ یعنی که از امی وسایلی که اسبابی که به خاطر محاسبه کردن و کامپیوتینگ استفاده میشه، مثلا لپتاپ ها و موبایل ها و سمارت فون ها و سمارت واچ ها که هستن. every digital machine that we are using, we are using some sort of computing, we are requiring some sort of computing. اصلا مفکوره ای است که ما طالع به خاطر از اینکه یک سرویس کامپیوتینگ داشته باشیم we have to have the whole setup for that thing. مثلا اگر ما بخوایم که فرضاً یک پروگرام استفاده کنم، ما باید به خاطر استفاده از او پروگرام مکمل ستاپ داشته باشم، یعنی که یک مکمل استندالون کامپیوتر برش داشته باشم. او کامپیوتر باید صلاحیت از این داشته باشه که او پروگرام سپورت کنه، همون قدر ریم، همون قدر پروسسور، همون قدر دیگه چیزای کامپیوتینگ که مورد نیاز هستن ما باید برش خریداری کنم تا که استفاده کنم. حالا به همین خاطر است که ما کس میگفتیم این کامپیوتینگ یک ضرورت روزمره مردم جهان شده، یعنی هر نفر با یکی از شیوه ها باید یگان این خدمات کامپیوتینگ استفاده کنه، کس در دکان، کس در پانتون، کس در شفاخانه، کس در تعلیمات اداری، کس در هر مسلکی که هستن با یکی از شیوه ها از کامپیوتینگ استفاده میکنه. نو در کانسپت از خود درست است که ما کلی ما نیاز به کامپیوتینگ داریم. هدف اصلی در کلاود کامپیوتینگ چیست؟ در کلاود کامپیوتینگ یک قسم یک مفکوره است که قسمی که ما دیگه یوتیلیتیز داریم، مثلا نیاز به دیگه یوتیلیتیز زندگی داریم، مثلا برق است، مثلا آب است، مثلا دیگه یوتیلیتیز هستن که ما بدون زندگی کردن نمیتونیم. تقریبا ما به حیث یوتیلیتی رو نیاز داریم. مثلا اگر برق ما استفاده میکنیم، ما به خاطر استفاده از برق از خود دیم برق جور نمی کنیم، از خود ترانسفورمرها را ایجا ما نمیشانیم که برق تولید کنیم تا که استفاده کنیم. با می ترتیب اگر هوا استفاده میکنیم، معمولا ما به خاطر حیاتی ما معمولا به خاطر یو چاره در زمین نمیکشیم که مستقل برای ما باشه، بلکه چی میکنیم؟ اگر برق باشه یا آب باشه یا هر سرویس ابتدایی دیگه که باشه، ما به حیث یوتیلیتی که نیاز داریم، ما به حیث سرویس، به حیث خدمات او را استفاده میکنیم و برای ما به حیث یک سرویس ارائه میشه و ما در بدلش بل میدیم. حالی مفکوره دیجاست که کامپیوتینگ هم یک نیاز و ضرورت ابتدایی انسان شده. نباید هر انسان به خاطر از اینکه به کامپیوتینگ دسترسی داشته باشه از خود مکمل ستاپ کامپیوتینگ داشته باشه، از خود مثلا سرورها رو داشته باشه، از خود کامپیوترها رو داشته باشه و از خود دیگه وسایل داشته باشه. ما میتونیم برق و اواری به حیث یوتیلیتی کامپیوتر استفاده کنیم که یک نفر قسمی که یک دیم برق، یک ترانسفورمر برق باشه، نه قسم یک نفر کامپیوتینگ دیوایس ها را ست کرده، سرورها و کلی چیزای مورد نیاز برای ما، سافتور اپلیکیشن ها را ست کرده، ما فقط با اندازه که استفاده میکنیم، با اندازه که نیاز داریم از او استفاده میکنیم و بلش میدیم. این مفکوره کلاود کامپیوتینگ است و این که عملی میشه با استفاده از کانسپت ورچوالایزیشن عملی میشه. یعنی که در این مسلک، در این فیلد مردم ریسرچ میکنن. این زیر ریسرچ است از چند سال قبل و ما میتونیم که در یکی از این مسلک ها ریسرچ کنیم. For example, you can say what machines, what services, which level of virtualization, and there are many aspects in the cloud computing and virtualization. For example, its security, its privacy, we can say the vendor lock-in situation. یا کلشون نمایش که ما میگیرم these are hot topics which are under research که مردم در این مسلک بالایش ریسرچ میکنن. That is one field که ما در به حیث مثال گرفته میتونیم که ما در مسلک خود ریسرچ کرده میتونیم. What do you think could be next؟ دیگه چی بوده میتونه؟ Of course, machine learning. بعد از virtualization ما یک اگزامپل دیگه را گرفته میتونیم که در مسلک کامپیوتر ساینس دی ما ریسرچ کرده میتونیم. That is machine learning. What is machine learning? What do you think? If someone has studied it. If not, a field of computer science that uses statistical techniques to give computers the ability to learn with data without being explicitly programmed. Machine learning البته اگر در مضمون AI شما خوانده باشین و شنیده باشین، یکی از بخشایش AI است Artificial Intelligence که ما ماشین یا کامپیوتر یا پروگرامر را ذکی میسازیم، ذکاوت مصنوعی برش میتیم. Artificial Intelligence که میگیم توسط ماشین لرنینگ امپلیمنت میشه. So that is a field of computer science. در این مسلک معمولا ما ریسرچ میکنیم. یعنی در این مسلک ما ریسرچ میکنیم که چطور کامپیوتر یا یک پروگرام از دیتا میآموزه و خود به خود باز
بنابر چیزی که یاد گرفته آموخته میتونه که کارا را پیش ببره، میتونه که دیسیژن بگیره بدون از اینکه به خاطر یک کار مشخص و پروگرام شده باشه و کارا را بنابر آموخت خودش، بنابر لرنینگ خودش پیش برده بتونه. So that is a field where we can do research. ما مختلف ماشین لرنینگ مدل ها و مختلف الگوریتم ها را جور کرده میتونیم، دربارهش ریسرچ کرده میتونیم، افیشنسی، افکتیونس، اکوریسی زور ما پیدا کرده و یافته میتونیم. So that is how we can contribute to the field of computer science. If you are doing research in this field، یکی از دیگه مثال است که در ما ریسرچ کرده میتونیم که در این عصر معمولا گوگل در این مسلک بسیار پیش است و بسیار در این مسلک ماشین لرنینگ کنتریبیوشن زیادی داره. معمولا شما چیزی که در گوگل تایپ میکنی سرچ میکنین، what do you think what is it؟ that is machine learning. گوگل که فیلترینگ و سرچینگ برای شما نشان میده قدر اینتلیجنت چطور است که شما یک کلمه را نوشته میکنین دیگه کلمه را براتون پردیکت کرده میتونه. So that is a machine learning and that is the field that we can do research in. And there could be many other applications that take the field to a more advanced level. What would that be? So we need to conduct research to find answer to this question. یعنی ما به خاطر از اینکه به این سوال جواب پیدا کنیم که ما دقیقاً چقدر ادوانس بوده میتونیم، کدام اپلیکیشن ها، کدام جایا میتونیم استفاده کنیم از ماشین لرنینگ و به خاطر چی اهداف. So we need to conduct research. That is how we advance in a field. به این شکل ما در یک فیلد پیش رفته میتونیم و ادوانسمنت به وجود آورده میتونیم if we are doing research in it. هم یک مثال دومی است که در کامپیوتر ساینس ما در ریسرچ کرده میتونیم. Thirdly, what do you think could be next? Of course, programming. Programming will always be under development. یعنی پروگرامینگ یک مسلکی است که معمولا زیر تحقیق، زیر کار، زیر اکسپریمنت و زیر ریسرچ باید باشه و هست. بخاطر که ما معمولا بالای از ریسرچ میکنیم که چطور میتونیم یک لنگویج بسیار مفید و اپتیمال و بست بسازیم. چطور میتونیم ما نو زبان ها را انوینت کنیم، نو پرابلم ها را تارگت کنیم، نو مشکلات حل کنیم توسط مختلف پروگرامینگ تکنیک ها، مختلف پروگرامینگ لنگویج ها، مختلف فریمورک ها، افیشنسی، اوپننس، کمپلکسیتی، سکیوریتی و چیزها را ما وقتی که پیدا میکنیم. So we have to conduct research in the field of programming. For example, if you say, could this language be the one that keeps balance between security and openness؟ یعنی یک زبان است، مثلا اگر ما PHP را بگیریم یا هر یک زبان دیگه که میگیریم، if I'm saying that this language is an open source language, so how secure is this? If the security is tight, then how much can we open this language? How much could this be open source? یعنی که درباره یک قسم چیزا ما میتونیم که ریسرچ و تحقیق انجام بدیم. So that is another example area or another field where people in programmers and computer science professionals can conduct research on. با می شکل what do you think could be the next example of the research area؟ در computer science ما در دیگه کدام ساحه میتونیم ریسرچ کنیم؟ If you have talked about virtualization and cloud computing, machine learning, programming, what could be next? Can you guess? IoT and IoE. Mostly IoT, but یگانی مردم به IoE رو میارن. What is IoT? IoT is called the Internet of Things. There is a concept. If you just see this picture, از این عکس شما چی رقص کرده میتونین. If you see there is a home and there are different accessories that we usually interact with. مثلا fan, washing machine, the remotes, the TV, the AC, the refrigerator, and the stove. There are many things. The iron, استری است، سپیکر است، پک است، مختلف چیزا اکسسوریز وجود دارن. So what is the concept here? IoT is a very much renowned field in computer science. و در این مسلکی است که با استفاده از امو virtualization and cloud computing and machine learning از امو چیزا ما یک جای میکنیم و ما به IoT میرسیم. IoT stands for the Internet of Things. The Internet of Things چی concept است، چی وجود داره؟ An Internet of Things is a system of interrelated computing devices, mechanical and digital machines, objects, animals, or people that are provided with unique identifiers and the ability to transfer data over a network without requiring human to human or human to computer interaction.
یعنی اصلا این یکی از مسلک‌های دیگه هستند که زیاد در ترندینگ است، یکی از مسلک‌هایی است که زیاد ریسرچ در این میشه و ما تقریبا که رو به این آوردیم در کامپیوتر ساینس، that is the internet of things. در این اینترنت آف things مفکوره قسمی است که ما هر چیزی که قابل استفاده ماست که ما با اینتراکشن داریم، او چی مکانیکل دیوایس باشه، دیجیتال ماشین باشه، آبجکت باشه، انیمال باشه، پیپل، anything، با او چیزا ما یونیک آیدیز میتیم و در نتورک رو وصل میکنیم و در اون نتورک ما از این چیزا دیتا را کلکت میکنیم تا که یا با هم وصل باشن و او دیتایی که از این چیزا کلکت میشه ما توسطش بتانیم که بدون از اینکه یک انسان ازش استفاده کنه، هیومن تو هیومن یا هیومن تو کامپیوتر اینتراکشن باشه، این دیتا قابل استفاده در اون نتورک باشه و ما مختلف الگوریتم‌ها رو دیزاین کرده باشیم که بتانیم این کلی چیزایی که ارد گرد موجود دارن با هم وصل کنیم و با هم یک جای کارا را پیش ببریم. So that is the concept of IoT, the Internet of Things. And that is, as I said, one of the most hot topics in research these days. The روزا در این اثر معمولا در فیلد زیاد ریسرچ میشه that how can we enable anything, any physical thing or any accessory that is in use with us to be able to transfer data through a network and use that data for various purposes. یعنی مختلف چیزهایی که وجود دارن ما ازش دیتا را جمع آوری کنیم تا که بود دیتا پسانتر قابل استفاده باشه، تحلیل و تجزیه شه و ما با یک لیول آف ریلکسیشن، اسایش و ما با یک لیول آف دیجیتالایزیشن پیش بریم. So that is the field of IoT. یعنی اینجا این هر یک اگزامپل ایریا را که من میگم، اگه ماشین لرنینگ است، اگه کلاود کامپیوتینگ است، اگه پروگرامینگ است، اگه IoT است، شما خودتان درک میکنین که هر یکیش یک مسلک بسیار بزرگ است، هر یکیش بسیار یک تعداد علم بزرگ داره، باید کتابا برش خوانده شود، به حیث یک مسلک باید این مطالعه شود تا که بفهمین. اینجا من فقط یک آشنایی را با شما میتونم تا که شما با نامای چیز آشنا باشین. اگر شما current trends in the research سرچ میکنین در کامپیوتر ساینس، معمولا این نامه پیش روی تان میاد، باز از شما را گم نشه که what is IoT and what is the cloud computing and what is machine learning and all that. با این خاطر فقط با این چیز آشنا شوید. دیگه اگر هر یکتان میخواستین در یکی از این مسلک‌ها ریسرچ کنین یا پیش برین، so you have to learn more, you have to read more. یه هر یکیش یک مسلک جداست، یک تعداد اصول و یک تعداد کتابا و یک تعداد لیتریچر داره. Then you will be able to grab the overall picture of each of these fields. So today computers and therefore the internet are almost wholly dependent on human being for information. یعنی که معمولا در این عصر کامپیوترها و اینترنت و کل چیزها که هستند معمولا بالا انسان ها دیپندنت هستند به خاطر جمع آوری معلومات. انسان است که باید معلومات ارائه کنه و کامپیوتر جمع آوری کنه و تا قابل استفاده باشه. But the concept in the IoT is چطور ما میتونیم که چیزها را با هم وصل کنیم تا که without human interaction این چیزها دیتا را پروسس کرده بتانه، ترانسفر کرده بتانه و انالایز کرده بتانه. To be smart devices. So that is through the field of IoT. این دیگه مسلک کامپیوتر ساینس است که معمولا زیر ریسرچ است و زیاد ریسرچ در یرسان باید که انجام شود و زیاد ریسرچ در یرسان انجام هم شده. That is the concept of the IoT. با همین ترتیب دیگه فیلد یا دیگه example area of research in computer science, that is the big data. What do you think big data is? As its name reveals, big data is a very huge and big chunks of data sets which are not easily manageable, easily maintainable, and easily processable. Those huge chunks of data are called big data. شما چی فکر میکنی کل دیتایی که با سالها و سالها از میلیون ها مردم جمع آوری میشن و توسطشان ریکارد میشن، what will it eventually be؟ بالاخره این دیتا چی میشه، چقدر میشه، با چی حجم و با چی وسعتی ذخیره میشن؟ and how are we able to handle and manage those big data sets؟ اصلا دیتا که از یک حد معین زیاد شد و ورایتی شکلا و انواع از دیتا زیاد شد، then that is not easily manageable. بازو توسط یمو RDB مثایی که ما داریم Relational Management Databases in DBMS فایل سیستم هایی که داشتیم بالایزو باز هندل نمیشن. مثلا اگر ما فکر کنیم فیسبوک چقدر دیتا را جمع آوری میکنه،
there are millions of users who are continuously using the Facebook app and the Facebook website. What do you think? How many data Google has collected, and is collecting right now? Google چقدر data رو جمعوری کرد با قدر سالا چقدر جمعوری میکنه. Or if you can just go to a local telecommunication company. مثلا اگر ما مثال افغان بیسیم، MTN، روشن و یا اتصالات بگیریم، با قدر سالا که یا کار میکنن با میلیون یوزرهایی که یا دارن، چند میلیون یوزر، هر دقیقه و هر ثانیه چقدر دیتا یا تا بالا میکنن، اینقدر دیتا زیاد چی میشن. So that is, we are living in the age of information, and we do need store and smart manipulation of storage. ما اینقدر زیاد دیتا را که جمعوری میکنیم با ورایتی مختلفی بالاخره چی میشه. So that forms the big data. دیتا قسمی که ما پیشتر گفتم از یک velocity. There are many V's to the big data. Big data هم یکی از مسلک‌های بسیار بزرگ است. مثلا ما big data را به اون دیتا گفته میتونیم که velocity و variety، بسیار حجم زیاد، بسیار انواع زیاد، بسیار دیتایی که ابعاد زیاد داشته باشه، او قسم دیتا را ما big data میگیم. Now, how to handle that big data? What are the different approaches to handling and processing and analyzing those big data? How to get insights of that out of that? کدام framework ها، کدام مدل وجود داره؟ قسم گفتیم there is an extent up to which the DBMS and file systems fail. یک حدی وجود داشته می باشه که بعد از او این RDBMS Relational Management Database مثلا Oracle، SQL، MySQL، SQL چیزایی که داریم یا فیل میشن و نمیتونن که قدر بیگ دیتا ما را هندل کنن. Then what is the solution؟ ما بسیار سولوشن های دیگه بیگ دیتا داریم. For example, we might have the MongoDB, we have Hadoop, we have Spark, we have many other technologies and models and framework which handle these big data sets. So they مسلک اکثرا research میشه that how are these big data sets managing these big data sets, analyzing these big data sets، چطور یا تحلیل و تجزیه میشن از یا چطور insights کشیده میشن. So research needs to be conducted on them. در این مسلک هم زیاد ریسرچ شده و ممکن آینده هم در این مسلک در مختلف بخش‌های ریسرچ انجام شود. یکی از دیگه فیلدهایی هستند که در کامپیوتر ساینس ما میتونیم در این ریسرچ انجام بدیم. با همین ترتیب we have another area of research in computer science, that is the smart city. What is smart city? First of all, let me just take you here. See to this picture and think. What are we doing here? دی ما چی میکنیم؟ دی یک اگر شما مشاهده کنید یا کمی تفکر کنید. And why do we need this? ما چرا به این نیاز داریم؟ اگر شما ببینید شما شاید فکر کنید that this is a very digitalized area in a very advanced country. But what is the need for this advancement in this digitalization? Because there is a very big need. اگر شما فکر کنین حال تقریبا در دنیا که ما زندگی میکنیم معمولا I don't know if this statistic is right currently or not because I've taken it from some sources. 7.5 بیلیون مردم زندگی میکنن and it is growing. با بسیار تیزی تعداد دیگه هم اضافه میشه و زیاد میشه. یعنی اگر شما فکر کنین اگر پس سکن شما 3 تا 4 عدد اگر خوانده بتانین و این قدر عدد اگر شما میخواین بخوانین از شما شاید 5 لک و 20 هزار ساعت بگیره که تقریبا 21 هزار و 2 لک و 21,701 روز میشه که تقریبا 60 سال میشه. یعنی که هدف ایجا چیست؟ هدف ایجا از این است. هدف ایجا ای است که ما و شما در یک دنیا زندگی میکنیم که بسیار نفوسی زیاد اهمیت داره و این نفوس دیگه هم پیش با افزایش است. رو با افزایش است دیگه هم زیاد شده میره بسیار با سرعت و بسیار با تیزی این نفوس اضافه میشه. So what do we need to do? We need to improve space utilization. That much is clear. یعنی ما نیاز به ازی داریم که در این دنیا سپیس را یوتیلایز کنیم، اپتیمایز کنیم، یعنی امی از فاصله و ساحی که ما استفاده میکنیم بسیار با شکل مفید استفاده کنیم. به قسمی که شما فهمین گلوبال وارمینگ که به وجود میآید
ما مجبور میشیم که وقتی که نفوذ زیاد میشه به جنگلات بریم، به گرین ایریاز بریم، او درختها و جنگلات قطع کنیم تا که خانه را بسازیم. و با همین ترتیب است که دنیا سر ما تنگ شده میره، گلوبال وارمینگ بالا میره و بسیار مرضا و فتای دنیاوی پیش روی ما میآید و بسیار آسیبا را ما میبینیم. So what is the solution? راه حل چیست؟ The solutions are the smart cities. What is the concept of the smart cities? اما کل کنسپت هایی که ما پیش خواندیم، مثلا big data, cloud computing, machine learning and some virtualization technologies, all of that together forms the smart city. IoT की बुत Internet of Things. यानी चीज़ों अगर मैं एक जमे करें, so there's a concept that we must have smart cities. In smart cities, the cities, in these smart cities, we should have a very optimized utilization of the space. يعني شما فکر کنین عالی ما اگر یک مثال ساده بگیریم، معمولا 7 منزل، 60 منزل، 50 منزل، 30 منزل، 10 منزل تعمیرات را جور میکنیم. What do you think اگر ما این تکنولوژی اگر بگوییم یا این سهولت ساختمانی را نمی داشته بودیم که ما می توانستیم که تعمیرات منزل در منزل بالا کنیم و ما در زمین وسیع می شدیم. So what do you think ما چقدر جنگلات قطع می کردیم، گرین ایریا را زیر بودوباشت می آوردیم و یک بسیار فاجعه کلان به وجود می آمد. Still حالی هم که ما در این چیز قرار داریم، we can still improve the utilization, we can still optimize the utilization of the space. از این که ما بیشتر و بیشتر کار کردن میتونیم. If you can observe this picture, that is through the smart cities. And those smart cities, we need to provide every facility to the human beings, to the humans, that they can avail to live peacefully, to live relaxedly, and to have their needs answered. یعنی که در یک قسم جایا ما چطور باز میتونیم که به مردم همون سهولت و آسایش بدیم که او را قبول کنن که در یک قسم سمارت سیتی زندگی کنن. That is through the technological advancement. و technological advancement توسط همین تکنولوژی که ما خواندنی را استیم در به استفاده میشه، قابل استفاده هستند. And that is applicable if we conduct research in them. یعنی معمولا در ایریا معمولا ریسرچ میشه که ما چطور میتونیم مختلف مشکلاتی که در سمارت سیتی هستن او را حل کنیم، یا چی سهولت های ما به سمارت سیتی آورده میتونیم و چقدر ما سمارت سیتی را ایمپلمنت کرده میتونیم با چی خوبی و با چی facilities. So these are some of the, as we can say, some of the fields in computer science that we can conduct research on. و نه تنهایی ما تنها محدود به این فیلد ها به این مثال ها نیستیم. As I said, ما اینجا چند تا مثال ها را 5-6 تا را شاید گرفته باشم به حیث hot and trending topics in the computer science for the research, but we are never limited to them. ما در مختلف فیلدهای دیگه، در مختلف مضامینی که شما خواندین در او ریسرچ کرده میتونید. مثلا شما مضامین سافتویر انجینیرینگ خواندین، there are various practices to software engineering, very much frameworks and models where you can conduct research. You might have learned many RDBMS databases, you can conduct research on them. You might have learned many network technologies and many network subjects. یعنی در هر مضمون، در هر بخش، در هر عنوان میتونین شما ریسرچ انجام بدین. But as I said, these smart city, big data, IoT, machine learning, cloud computing, artificial intelligence, these are some of the advanced topics that are under research these days all over the world. در کل دنیا در مسئله کامپیوتر ساینس عالی در این چیزا مردم رو زیاد روی آوردن، به خاطر که these are the needs of this era. این ضرورتی عصر است و معمولا ما قسمی که در سلایدهای پیج، در لکچرهای پیج، در تعریف‌ها خوانده بودیم، in research we most of the time handle some undesirable situation. And these are the things that will lead to undesirable situation. مثلا اگر ما smart cities implement نمی کنیم, the consequences might be some undesirable situation. If you are not able to handle big data, most of the apps, most of the platforms might fail. مثلا Facebook, Google, Amazon, and many others.
such is the example for any other area in any other field. یعنی هدفی است که شما باید این ساحات ایریا را بفهمین بشناسین. قسم گفتم مثلا در 5-10 دقیقه در هر ایریا بیسیک کنسپتش براتون گفتیم، ولی هر یک ایریا خودش یک مسلک است که باید further and further دی مطالعه شود دی کار شود. So we are not limited to this, but these are some of the example areas that we can conduct research on. و هدفی از این بود در این جای که قسمی که ما در لکچرهای پیش تا عمومیت گپ زدیم، اینجا فکرتان یک کمی به مسلک کامپیوتر ساینس باشه که در مسلک کامپیوتر ساینس ما در چی چیزا در چی جای ما ریسرچ کرده میتونیم. So that's it for this video. برای این ویدیو اینه قدر کفایت میکنه تا که سایز زیاد نشه. What you have to do as a homework، شما چی باید کنین؟ کل ایریایی که ما اینجا نام بردیم you just have to search. First of all دو سه چیز باید سرچ کنین. First درباره هر یک ایریا بیسیک انفورمیشن را سرچ کنین که چی است. به خاطر کیجه به خاطر اینکه که در اسلاید هستیم و قدر وقت نداریم که در هر ایریا بریم دیتیل گپ بزنیم. ما بسیار کوتاه کنسپتش اینجا گفتیم. مثلا اگر سمارت سیتی است، AI است، بیگ دیتا است، IoT است، کلاود کامپیوتینگ است، در کل فیلدها در کل اگزامپلایی که اینجا گفتیم شما باید برین اول سرچ کنین که در این ایریا چی چیزا هستن، خودش چی است. مطالعه کنین، دیفینیشنایش ببینین، اکسپلور کنین ایریا را که چی چیزا تا حال شده و چی چیزا چه قسم امپلیمنت میشن این چیزا. That is the first thing. Secondly شما سرچ کنین که در سالهای آخر در سال 2021 در سال 2020 و سال 2019 در هر یک از این فیلدها کدام ریسرچ انجام شده. مردم در این سالهای آخر، یک سال و 2 سال آخر، در هر یک از این مسلکا چی کارهای کردن، لیتست ریسرچ تاپیک ها دی چی بودن. یک لیست از رو بپالین و پیشتان داشته باشید. So that's it for this video and we'll see in the next video inshallah. Have a nice day.